بعد از اینکه شما تنظیم موزیکت کامل میشه، میکسش رو انجام میدی و مسترینگش رو هم کامل میکنی، مرحله آخر خروجی گرفتن از پروژته. یعنی اینکه بخوای به صورت ویو یا MP3 یا هر فرمت دیگه‌ای که میخوای ازش خروجی بگیری که بفرستیش برای میکسمن، یا بخوای منتشرش بکنی، یا اینکه بخوای برای خودت ذخیره داشته باشیش. در هر صورت باید یک خروجی خیلی خوب و دقیق بگیری و بدونی که تنظیمات خروجیت باید چطوری باشه که بهترین کیفیت رو ازش بگیری. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره دیگه. میدونید که کانالم پاک شد، الان خیلی به حمایتاتون نیاز دارم و دیگه حمایت بکنید. آقا من اینجا یه پروژه رو آوردم. فرض کنیم که میخوایم از این خروجی بگیریم. میکسش تموم شده، تنظیمش تموم شده. الان میخوایم از این یک خروجی بگیریم و حالا بستگی داره که شما هدفتون چیه. میخوای منتشرش بکنی، میخوای بفرستی برای میکسمن، میخوای برای خودت به صورت زیپ ذخیره داشته باشیش، یا هر چیز دیگه‌ای. باید بدونی که میخوای به چه منظوری خروجی بگیری. نکته اولی که وجود داره، شما اینجا میتونی تعیین بکنی که از کدوم بخش پروژه خروجی گرفته بشه. با همین روشی که گفتم سلکت میکنی توی پلی لیست. مثلا میگی من میخوام این تیکه فقط خروجی گرفته بشه. ببین الان اگر من خروجی بگیرم فقط این تیکه رو که سلکت کردم خروجی میگیره. اگر کلا جای خاصی رو انتخاب نکرده باشم از کل پروژه برام خروجی میگیره. اگرم روی حالت پترن باشه، اون پترنی که روش هست، یعنی الان این ساب شماره 3 اینو برای من خروجی میگیره. حالا چجوری بریم وارد پنجره خروجی بشیم؟ ببینید مثل تمام نرم افزارها شما میتونی بیای اینجا اکسپورت و اینجا حالا انواع فرمت ها رو نوشته. اینو جلوتر هم میتونی تعیین بکنی، فرقی نمیکنه. روی کدوم میزنی، مثلا من MP3 رو میزنم، آدرس میگه بده، آدرس هم مثلا همینجا رو میگم اوکیه، یه اسم دیگه بهش بدم و این پنجره اکسپورت برای من باز میشه به همین راحتی. اینجا داخل این پنجره اکسپورت ما چند تا بخش داریم. 5 تا بخش اصلی داریم که حالا این بخش پنجمش خیلی مهم نیستش، اصلا ما با این خیلی کاری نداریم. بیشتر تو این 4 تا بخشه که ما تنظیمات مهمی داریم که حتما باید درست باشن. خب بخش اول اینجاه که یه مود داریم نوشته فول سانگ، یعنی از کل موزیک من خروجی میگیره. اگر روش کلیک بکنم یه پترن هم داره، اینو که بزنم میبینی این رفت روی پترن، یعنی فقط همین پترنی که انتخاب شده رو میگیره. نکته که وجود داره، اگر من اینجا سلکت کرده باشم، زیاد شد، با کلیک راست اینو میگیرم یکم میارم این ورتر. اگر من یک تیکه رو سلکت کرده باشم، اینجا که بیام نوشته سانگ سلکشن، یعنی اون تیکه‌ای که من سلکت کردم دیگه اون فول سانگو نداره. من رو همین سانگ سلکشن میزنم. گزینه بعدی تایله. تایل چیه؟ مربوط میشه به پایان پروژه‌تون، یعنی آخر موزیک چی بشه. 3 تا حالت داره: کات ریمایندر، لیو ریمایندر و ورپ ریمایندر. من اینو اومدم خروجی گرفتم روی 3 حالتش، یعنی روی هر 3 مدل اینا خروجی گرفتم آوردم اینجا که ببینید چه تفاوتی با هم دارن. ببینید این اولی کات ریمایندره، اینجا نوشتم اسمشو. وقتی روی کات ریمایندره، خب ببین من این تیکه رو اکسپورت گرفتم، اوکی. حالا چه تفاوتی داره؟ وقتی روی کات ریمایندره، یعنی اینو گذاشتم روی حالت کات ریمایندر، به محض اینکه پروژه رسیده به اون جایی که من مشخص کردم تموم بشه، یعنی اون بخش سلکشن من تموم میشه، کات میشه دیگه. به بقیهش اصلا کاری نداره. بقیهش چیه؟ پروژه من اینجا تموم میشه ولی افکت هایی که دادم مثل ریورب، دیلی، اینا هنوز هست. ببین میبینی اینجا هنوز اون ریورب و دیلی هست، اینجا هنوز داره به من سیگنالش رو نشون میده، دسیبلش رو اینجا دارم. ولی وقتی روی کات ریمایندره دیگه اونها رو نادیده میگیره، کات میکنه. روی لیو ریمایندر اون ریورب و دیلی که مونده رو برای من میگیره. ببین اینها رو هم اکسپورت گرفته. فقط نکته که وجود داره، وقتی روی این حالت لیو ریمایندری باید یک اتوماسیون از این مستر بگیری که اینو بیاری پایین تا اینجا دیگه تموم میشه. میبینی الان چقدر آخرش خالی دارم، اینها اضافیه دیگه. حالت آخر ورپ ریمایندر. ورپ ریمایندر ترکیب این دوتاه. یعنی چی؟ میاد آخر اینو
یعنی این تیکه رو ور میداره میذاره اینجا، یعنی میاد روی این اولی، اینطوری میشه. حالا اینو گوش کنیم. اگه خیلی دقت بکنید متوجه میشید که ریورب و دیلی آخرش این اول هست. چه استفاده ای داره، یعنی کجا ما از این استفاده میکنیم. بعضی وقتا هستش که شما داری یه لوپ میسازی یا میخوای یه جوری باشه که وقتی موزیک تموم میشه از اول پخش میشه مخاطب متوجه این شروع مجددش نشه، خب انگار ادامه همه. این از این بخش اول. بخش دوم میرسیم به این فرمت ها و جای جذاب ماجرا. ببینید ما اینجا چند تا فرمت داریم: ویو، امپیتری، اوجیجی، فلک و مید. کاربردی تریناش قطعا امپیتری و ویو، یعنی بیشترین استفاده رو الان در حال حاضر همین ویو و امپیتری دارن. اوجیجی و فلک به اندازه اینا مرسوم نیستن. در حال حاضر الان شما نمیبینی که یکی یک موزیک رو با فرمت فلک پخش بکنه یا با فرمت اوجیجی پخش بکنه. شاید مثلا فلک نسبت به امپیتری مزیت‌هایی داشته باشه ولی خب مرسوم نیست دیگه، به اندازه امپیتری و ویو مرسوم نیست. میدی هم که کلا حالا خروجی گرفتنش یکم فرق میکنه. اینطوری نیستش که ما اینجا میدی رو بزنیم و استارت رو بزنیم و خروجی میدی بگیره. خب بیایم اول در مورد همین اوجیجی و فلک بگیم. اوجیجی میاد صدا رو فشرده میکنه مثل امپیتری. میبینی اینجا بیت ریت هم داره، فقط ما توی امپیتری تا 320 داریم، توی اوجیجی ما تا 450 داریم. توی فلک مثل امپیتری نمیاد صدا رو فشرده بکنه. وقتی فشرده میشه ما خیلی از سیگنالا رو از دست میدیم، یعنی کوالیتی و کیفیت اون صدامون میاد پایین. توی فلک این اتفاق نمیفته، مثل ویو، یعنی صدا رو نمیاد فشرده بکنه. خب بیایم سراغ ویو. ما وقتی میایم روی ویو، یعنی رو هر کدوم که شما انتخاب میکنی تنظیمات مربوط به همون فعال میشه. الان که میام روی ویو، تنظیمات مربوط به ویو برای من فعاله. خب اینجا ما 16 بیت داریم، 24 بیت داریم و 32 بیت. پیشنهاد من 24 بیت یا 32 بیته، یعنی دیگه 16 بیت رو من خودم خیلی استفاده نمی‌کنم، حتی برای مشتری هم که میخوام بفرستم. حالا بازم بستگی داره، چون هرچی میره بالاتر قطعاً حجم بیشتری رو هم اشغال میکنه، ولی الان دیگه فکر نمی‌کنم کسی مشکل حجم داشته باشه با این هاردا و حافظه هایی که هست، مگر اینکه بخواید ارسال بکنید توی تلگرام یا جایی که اونجا حالا یکم حجم مهم میشه. ولی خب بازم من 24 به پایین رو بهتون پیشنهاد نمی‌کنم. خودم معمولا 24 یا 32 میگیرم. اگر بخوام پروژه خودم رو نگه دارم برای مثلا تو پیسیم باشه که چند سال دیگه لازم بشه، 32 میگیرم، چون 32 یه سری مزیت‌های نسبت به 24 داره، ولی 24 هم اوکیه. اینجا استریو داریم، مونو لفت و مونو رایت. فکر کنم مشخص باشه کاملا. وقتی روی استریو ما دوتا باند رو داریم، یعنی صدامون کاملا استریو پخش میشه. اگر یک صدایی رو ما توی موزیک پن کرده باشیم به سمت چپ یا به سمت راست، قشنگ مشخص میشه. وقتی میذاریم روی مونو میاد دوتاشو با هم ادغام میکنه، دیگه صدای چپ و راست ما نداریم، همش داره از وسط میاد. وقتی مونو لفت باشه فقط اسپیکر سمت چپ رو ما داریم و وقتی مونو رایت باشه فقط اسپیکر سمت راست رو داریم. قطعاً این استریو گزینه‌ایه که ما همیشه انتخاب میکنیم. اینو هم بگم، این تنظیماتی که اینجا میبینید تنظیماتیه که من خودم استفاده میکنم، یعنی میتونید اینو به عنوان سمپل داشته باشید، با همین تنظیمات شما هم خروجی بگیرید. خب یه گزینه اینجا داریم نوشته دیترینگ. اگر دقت بکنید من وقتی میام روی 16 بیت این دیترینگ فعال میشه، ولی وقتی میام روی 24 یا 32 این دیترینگ خاموشه. این چیه؟ ببینید ما وقتی روی 16 ایم نسبت به 24 داریم 8 بیت رو از دست میدیم، یعنی 8 بیت کمتر داریم. این دیترینگ میاد با استفاده از اضافه کردن یه نویزی به صدا اون 8 بیت رو سعی میکنه که جبران بکنه، یعنی کوالیتی رو ببره بالاتر. نویز که میگم منظورم اون نویزی که تو ذهنتون هست که مزاحمه و همیشه نویزگیری میکنیم حذفش میکنیم نیست، اسمش نویزه، چیز خوبیه، نویز خوبیه. پس این دیترینگ همیشه فعال باشه، چه وقتی میخواید امپیتری بگیرید چه وقتی میخواید ویو بگیرید. فرمت بعدی امپیتری هم چیز خاصی نداره، همونطور که میدونید. خب ما اینجا 320 داریم، 256 دارم رایجاشو میگم، 192 و 128. دیگه کمتر از 128 واقعا پیشنهاد نمیشه چون خیلی مشخص میشه. این استریو اینهاش هم که همونه. تنظیمات دیگه ای ما برای امپیتری نداریم. اوجیجی و فلک هم که
خیلی راحته، دقیقاً مثل ویو و امپیتری هستش. میایم بخش بعدی، کوالیتی. اینجا ما یک ریسامپلینگ داریم که الان روی 512. این نرخ نمونه برداریتون موقع خروجیه. هر چقدر بالاتر باشه کیفیت بالاتری دارید. یعنی قطعاً شما بذارید روی همین 512، ولی ممکنه یک کمی سرعت خروجی گرفتنتون بیاد پایین، یعنی یکم بیشتر طول بکشه، که من که امتحان کردم حالا خیلی برای من تفاوتی نمیکرد. یه گزینه اینجا داریم نوشته HQ for all plugin. این هم همیشه فعال باشه. این چیه؟ ببینید بعضی از پلاگین‌های ما حالت HQ دارن، یعنی های کوالیتی. مثلا من بیام اینجا خود همین اکولایزر FL استودیو رو اگر دقت بکنید یه HQ داره، اون بالا رو اگر بخونید نوشته های کوالیتی اوور سامپلینگ. اگر من از اونجا اون HQ رو خاموش بکنم، از اینجا دیگه فرقی نمیکنه فعال باشه یا نه، اینها رو در نظر نمیگیره. گزینه بعدی دیسیبل ماکسیموم پلیفونی. این گزینه خیلی حالا گزینه مهمی نیستش، ولی برای من فعاله. حالا بستگی به کاربریتون داره. چی هستش؟ ما داخل چنل رک میگم، داخل آموزش چنل ستینگ اینجا یه گزینه‌ای داشتیم. این خیلی گزینه کاربردی نبود، منم فکر کنم خیلی اینو توضیح ندادم، ولی شما وقتی اینو مثلا میذاری روی یک، به صورت همزمان یک نوت بیشتر اجرا نمیشه روی این سمپل. یعنی من الان که دارم 3 تا نوت رو با هم میزنم، این یکی رو بیشتر برای من نمیگیره مگر اینو بذارم روی 3. میبینی؟ الان باز 4 تا بزنم نمیگیره. میبینی؟ دیگه 3 تا. 4 تا اگر باشه چرا؟ اون میاد اینو غیر فعال میکنه. یعنی اگر توی پروژهتون هر سمپلی این فعال باشه میاد دیسیبلش میکنه. به همین راحتی. میایم اینجا ما یه کلمه گزینه داریم. این ستون سمت چپ خیلی مهم نیست و این ستون سمت راست بسیار بسیار مهمه. ستون سمت چپ چیه؟ خیلی خلاصه و کوتاه میگم. مثلا نوشته سیو پلیلیست مارکرز. البته روی حالت ویو اینا کار میکنه. وقتی روی حالت امپیتری باشیم سیو نمیکنه، چه وقتی شما اینو بزنی چه نزنی. اگه یادتون باشه ما داخل پلیلیست مثلا مارکرز داشتیم، اینجا میزدیم کنترل تی، یه دونه مارکر میذاشتیم، میتونستیم حالتش رو انتخاب بکنیم، استارت باشه، لوپ باشه یا هر چیز دیگه ای. این میاد اونها رو روی پروژه سیو، روی پروژه میگم روی فایلی که شما خروجی میگیری سیو میکنه. بقیه‌شون به همین صورته. مثلا برای لوپ شما ضرباتو که میذاری، یه لوپ که میسازی، بعد مثلا میبری توی همین پلاگین اسلایس ایکس خود افل استودیو و اونجا برات مشخص میکنه که این ضربا اینطوری شروع شده. خلاصه که یه همچین آپشنایه. ما با این خیلی کاری نداریم. میایم اینجا از همین اول همش مهمه تا آخر. اولین گزینه اسپلیت میکسر ترکس. یعنی چی؟ یعنی میاد این ترک های میکسر منو به صورت جداگانه اکسپورت میگیره. یعنی اون آدرسی که من دادم وقتی برم میبینم کلی همینطوری فایل گذاشته با اسمای اینا. یکیش نوشته بیس، یکیش نوشته گیتار افیکس، یکیش نوشته پد. همه رو جدا جدا خروجی گرفته و برای من گذاشته. کی کاربرد داره؟ وقتی که من میخوام این پروژه رو بفرستم برای یه میکسمن که به حساب میکس و مسترش رو یکی دیگه انجام بده، اونجا دیگه لازمه که تمام ترک ها به صورت جداگانه خروجی گرفته شده باشن. گزینه بعدی که خیلی هم گزینه مهمی هست، ترایم PDC مخفف پلاگین دیلی کامپنسیشن. یعنی میاد اون دیلی که توسط بعضی از پلاگینا به وجود میاد و درست میکنه، اون دیلی رو، اون تأخیرش رو رفع میکنه. اینو هم حتما همیشه فعال بذارید، چون بعضی پلاگینا واقعا ممکنه توی پروژهتون دیلی بندازن. 2 تا گزینه بعدی نوشته Enable Insert Effects و Enable Master Effects. افکت هایی که ما روی مسترمون باز کردیم و روی اینزرتامون باز کردیم جفتشون فعالن. وقتی شما این گزینه رو میزنید و میخواید بفرستید برای یه کسی که میکس و مستر کارو انجام بده، قطعا این 2 تا گزینه رو باید خاموش بکنید که افکت های خودتون غیر فعال باشه، مگر افکت هایی باشه که بخواید باشه روی صدا، یعنی میکسمن با همون افکت ها صدای شما رو میکس و مستر بکنه. اگر اونطوری باشه که اینها فعال میمونه. همین. خب من اینو همیشه روی این لیو ریمایندر میذارم. الان استارتو که بزنم شروع میکنه به اکسپورت گرفتن. 2 تا نکته دیگه میمونه، یعنی ما 2 تا خروجی دیگه هم میتونیم داخل افل استودیو بگیریم که خیلی خیلی مهمه. اول از همه خروجی زیپه. یعنی ما میخوایم پروژه‌مون رو به صورت
زیپ خروجی بگیریم. میایم اینجا داخل همین اکسپورت نوشته زیپت لوپ پکیج، اینو که بزنی دیگه اون پنجره اکسپورت نمیاد، یعنی من الان بزنم سیو دیگه سریع سیو میکنه. چیکار میکنه؟ میاد پروژه‌مو تمام این صداهایی که دارم، این ویوا، اگر وکالی ضبط کرده باشم، سازی ضبط کرده باشم یا هر چی، کلا پروژه رو زیپ میکنه، تمام این ترک ها رو زیپ میکنه و داخل یک فایل تمیز و مرتب تحویل میده. کجا کاربرد داره؟ شما الان پروژه رو تموم میکنی، فاینال میشه، خروجیشو میگیری، پخش میکنی. اگه زیپ ازش خروجی نگیری، 1 سال 2 سال 5 سال بعد که بخوای پروژه رو باز بکنی، میگه این صداها نیستش. حالا مثلا شما وکال ضبط کرده بودی، اون وکالا دیگه از تو سیستمت پاک شده، یا اون صداهایی که استفاده کردی جاش عوض شده، توی یه درایو دیگه بوده، شما سیستمت رو عوض کردی، هاردت رو عوض کردی، پروژه باز نمیشه، ناقص باز میشه. ولی وقتی شما خروجی زیپ میگیری، همش داخل اون زیپ هست، آن زیپ میکنی و پروژه رو راحت میاری بالا. نکته‌ای که وجود داره، این VST ها رو اون نمیتونه برای شما زیپ کنه، یعنی شما باید نکسوس رو روی سیستمت نصب داشته باشی، اون فقط باز میکنه. الان همین نکسوس 60 گیگ اگه بخواد اینا رو زیپ کنه که اصلا میتره. مورد بعدی خروجی گرفتن میدی بود. گفتیم میدی رو اونطوری نمیتونیم فقط گزینه میدی رو بزنیم و خروجی بگیریم، قبلش باید یه کاری انجام بدیم. بعد بیایم اینجا اول از همه از پروژه یه بکاپ بگیرید، چون بعد از این کاری که الان انجام میدیم دیگه پروژه به حالت اولیش بر نمیگرده. بعد میایم اینجا داخل تولز، ماکروز و میدی اکسپورت، این گزینه رو که بزنید میگه که همون اخطار رو میده، میگه که دیگه قابل برگشت نیست. میگم اوکی، ما بکاپ گرفتیم. ما یه پلاگینی داریم داخل FL استودیو به اسم میدی اوت که الان از اون پلاگین استفاده کرده. اگر دقت بکنید پلاگین های من مثلا فلکس، نکسوس و حالا هر پلاگینی که داشتم، صداهایی که داشتم، اینا همه رو اومده تبدیل کرده به همین میدی اوت. الان اگر دقت بکنید اینجا تمام این سمپلای من شده میدی اوت. الان میتونم بیام گزینه میدی رو اینجا انتخاب بکنم و بزنم که اکسپورت بگیره. اینم از این. خیلی خب، تمام چیزایی که در مورد اکسپورت گرفتن توی FL استودیو باید بدونید و بهتون گفتم. قطعا از الان دیگه میدونید روی چه تنظیماتی خروجی بگیرید و نکته دیگه ای نمیمونه. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. حمایت بکنید. تا ویدیو بعدی میبینمتون.